امشب در 24 خبر فوری موج حملات هدفمند پهپادی به مراکز ایست بازرسی و محل تجمع نیروهای سرکوب در تهران. خبرگزاری فارس هم کشته شدن دست کم 10 مأمور امنیتی و بسیج در فاز جدید حملات به جمهوری اسلامی رو تایید کرده. They have no anti-aircraft apparatus at all. They have no radar. Their leaders are gone. ترامپ میگه هنوز کار آمریکا با جمهوری اسلامی تمام نشده. به گفته او جمهوری اسلامی همه توان نظامیش رو از دست داده. و هشدار سنتکام به غیر نظامیان برای فاصله گرفتن از بنادر مورد استفاده جمهوری اسلامی در خلیج فارس. تهران میگه در صورت حمله به بنادر مراکز اقتصادی منطقه هدف قرار داده میشن. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. این یک خبر فوری است. و سراسر جهان بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. خبری فوری داریم. از دقایق پیش بر اساس گزارش منتشر شده از ایران حملات پهپادی و هدفمند متعددی به نیروهای بسیجی و انتظامی مستقر در خیابان‌ها انجام شده. بنابر گزارش‌ها ایست بازرسی‌های اتوبان محلاتی، هاشم آباد، خیابان فداییان اسلام و انتهای بولوار ارتش در منطقه یک تهران از جمله این اهداف حملات پهپادی بودند و بنابر گزارش رسانه‌ها در ایران تا به حال 10 نفر از ماموران در این حملات کشته شدند. حملاتی که به این شکل در روزهای گذشته بی سابقه بوده. بخشی از تصاویر مرتبط با همین حملات رو ببینید. آرش آرامش حقوقدان و کارشناس امنیت ملی از واشنگتن به ما پیوسته. آقای آرامش، پیش از هر چیز میخوام در مورد همین خبر فوری ازتون بپرسم. حملات به ایست‌های بازرسی چه معنایی داره؟ وارد چه فازی داریم میشیم؟ یک نگرانی بسیار جدی هست در مورد از دست دادن یا کشته شدن و تلفات غیر نظامی اینجا و این یک نکته خیلی مهمیه که همه نیروهای اطلاع ایالات متحده بسیار به این قضیه هم پایبندن و هم نگران این قضیه هستن. اتفاقی در روز اول افتاد اتفاق خیلی ناگواری بود و امیدوارم که تلفات غیر نظامیان به صفر برسه، یعنی هیچ جایی ندارد در جنگ کشته شدن افراد غیر نظامی. اینجا الان میبینید که جمهوری اسلامی تقریبا توان دفاع هواییش رو کاملا از دست داده. در روزهای اول اون توان هوایی بگیم مقدار پیشرفته تر، موشک های زمین به هوا که میتونن هواپیما رو ساقط کنن، پهپاد رو ساقط کنن، تمام این سیستم ها رو از کار انداخته بود هم ایالات متحده و هم اسرائیل و تونستن کم کم به صورت خیلی راحت در آسمان جای آسمان ایران پرواز بکنن. اینا هواپیماهای جت های جنگی هستن، یعنی از F-18 های نیروی دریایی ایالات متحده گرفته تا F-15 F-16 F-35 و F-22 های نیروی هوایی ایالات متحده و ارتش اشتراک که F-15 F-35 داره. ولی به نظر میرسه که برای پرواز نزدیکتر به سطح زمین که شما دیگه با چشم غیر مسلح هم میتونید رعایت کنید، حتی سیستم های غیر پیشرفته ضد هوایی، میگه اون چیزی که اون ضد هوایی اصلا یاد میکنه ازش، اونها رو هم رادارهاش و سیستم های رهگیریش و حتی باتری هاش رو دارن مختل میکنه. این به دو نتیجه خواهد انجامید. نتیجه اول آوردن ISR به پهپادهای Intelligence Surveillance و Reconnaissance، یعنی جمع‌آوری اطلاعات
رصد و دیدبانی میگن به اینجور پهپادها. توی جنگ‌های پیاده حتی این پهپادهای آیسار خیلی به کمک میان، یعنی از بالا هم میبینن نیروی خودی کیه، هم میبینن نیروی غیر خودی کیه، به اضافه اینکه میتونن نزدیکتر هم پرواز بکنن و هم به صورت زنده اطلاعات بدن به فرماندهی و همون اطلاعات رو تقسیم بکنن با نیروی پیاده. ولی یه خوبی دیگه هم که داره، اینها شاید بتونن دید و چشم اون پهپادهای پردیتور یا پهپادهای شکارچی باشن. منظورم از این چیست؟ پهپادهایی که میتونن به سطح زمین خیلی نزدیکتر پرواز کنن و واقعا هم تشخیص دادن کی بسیجی نیست کار سختیه. حالا موقعی که چهارراهی هست اینجا رو بستن، ماشین هایی که روشون آژیر هست و یه دم اسلحه دستشون گرفتن و یه مقداری آسان تره، ولی برای خود ماها بعضی موقع سخته دیگه، چه برسه برای سرباز یا تفنگدار یا خلبان یا ملوانی که واقعا هم دقیقاً فرق بین انصار حزب الله با یک دانشجویی که ریش داره رو نمیدونه. مثلا میدونی اینا بالاخره یک نکته بسیار سختی است. بعدم میگن مردم معمولی فعلا خونه هاشون نیان بیرون، صبر کنن بذارت که این صاف بشه، نرم بشه زمین بعد. ولی این یک چیز دومی به ذهن من میرسه، اینم از بر حسب تجربه است بیشتر، هنوز همچین چیزی رو اصلا نشنیدم. دو نوع هواپیما و دو نوع پوشش هوایی هست که موقعی که طرف مقابل دیگر هیچ ضد هوایی نداره شما ازش استفاده میکنید، که هواپیمای A10 یا A10 هم بهشون میگیم Thunderbolt یا Warthog. هواپیمای دو موتوره نیروی هوایی هستن با یه توپ 20 میلیمتری جلوشه که فکر کنم حدوداً 6000 فشنگ میتونه در ساعت یا 3000 فشنگ در دقیقه شلیک بکنه، که بسیار موثره برای پوشش نیروی پیاده رو زمین. ولی بسیار هم موثره که هم میتونه خیلی پرواز به سمت زمین پایین داشته باشه، خیلی خلبان اون تو نشسته و میتونه قشنگ ببینه اینجا تو چهارراهی، در خیابانی، در فلان کسی دمه با کلاشینکوف و اسلحه دستش گرفته کیه و بزنه. توی جنگ‌های عراق و افغانستان این هواپیماهای A10 بسیار مؤثر بودن و با فاصله بسیار زمین نزدیکم پرواز میکردن و این تفنگ‌ها یا این توپ‌های میشن گاتلینگ، توپ‌های گاتلینگ میتونن به تعداد بسیار زیادی در دقیقه شلیک بکنن. دوم احتمال آوردن بقیه پرواز کننده ها به غیر از پهپاد و هواپیما به این صحنه است. آیا احتمال داره که همونطوری که اسرائیل یا ایالات متحده در جاهای مختلف از پوشش هوایی توسط هلیکوپتر استفاده میکردن، اینجا هم استفاده بکنن و اون دیگه کاملا معادله رو عوض میکنه؟ پهپاد و هلیکوپتر میتونن در یک جای به صورت ساکن وایسن، رصد کنن، ببینن و شما به راحتی نمیتونه بیارنشون پایین. هرچند بوده که بالاخره حتی در افغانستان، در عراق یا در سومالی هلیکوپترها رو حتی با آرپیجی آوردن پایین، ولی موقعی که دیگه دفاع هوایی نداره یک کشوری، استفاده از اینها هم زیادتره. به نظر من داره به فازی میره و چقدر خوبه، داره به فازی میره که نیروی سرکوبی که دیگه الان سرپناه نداره، اون بسیجی و اون پاسدار و اون بالاخره مزدور و جانی و جلادی که دیگر پایگاهشو زدن، مسجدشو زدن، حسینیه‌شو زدن، نمیدونم پایگاه مقاومت بسیج زدن، الان توی مسجد و بیمارستان و مدرسه قایم میشه. ولی بالاخره برای سرکوب باید بیاد بیرون. برای سرکوب بیاد بیرون و چنگ و دندان نشون بده، هم با اطلاعات نیروهای عملیاتی و عملیات اطلاعاتی در داخل زمین که ایالات متحده و اسرائیل دارن و بعدم اطلاعات که مردم به اینها میدن، میتونن هدفگیری بکنن، رهگیری بکنن. ولی اولش خیلی سخت‌تر خواهد بود تا اینکه اطلاعات بیشتر بشه، تکمیل بشه. مشکل اینجاست که مشکل هم که نیست، یعنی یکی از چیزایی که می‌بینید جمهوری اسلامی این همه برای مردم خودش داره خط نشون میکشه، میگه مردمی که عکس بگیرن، فیلم بگیرن، فلان میکنیم، بیسار میکنیم، از ترسشه. میدونه که مردم شروع کنن به تقسیم اطلاعات به قوای ائتلاف، آن موقع در چهارراه‌ها و خیابان‌ها و اتوبان‌ها و مسلح‌های تهران و مشهد، اصفهان و چابهار و تبریز، اردبیل، اینها امن دیگر نخواهند بود. به خاطر همینه که اینترنت قطعه، به خاطر همینه که نمیذارن صدای مردم برسه به بیرون. ولی در نظر داشته باشید تیم‌های، من خیلی بعید میدونم که اگر تیم‌های ریکانسنس، یعنی رصد دیدبانی پشت خط، یه مدرسه خیلی تخصصی هست توی پادگان برگ در کارولینای شمالی به اسم ریکانسنس کماندو، اینو کماندوهای دیدبانی هستند. بعد از مدارس مختلفی که میرن میتونن یاد بگیرن که پشت خط دشمن چجوری جمع‌آوری اطلاعات بکنن و هفته ها بتونن پشت خط باشن. خیلی بعید میدونم الان این نیروهای سیل یا دلتا یا نیروهای کلاه سبز
پیاده نشده باشند به صورت تیم‌های کوچیک و در جاهایی سعی کنن که اطلاعات عملیات رو به صورت زنده و تیم‌های مختلف شاید از اسرائیل همینطور به خلبان‌ها و اونهایی که بالاخره دارن هدایت میکنن این بالگردها و این غیر بالگرد، حالا به فیکس وینگ، حالا با هواپیمای بالدار و غیره رو چیز کنن. ولی به نظر من اول از همه باید مطمئن بشیم تلفات غیر نظامیون و مردم بیگناه بیاد پایین. این بسیار دردآور و بسیار ناراحت کننده است. و بعد زیرساخت مملکت بالاخره پس فردا اینجا ایران میخواد بشه متحد ما. اگه زیرساختی نداشته باشه، ما نمیخوایم این مملکت سوخته باشه که مردمش دوباره در عذاب باشن. ولی زدن تک تک کسانی که یا با یونیفرم یا بی یونیفرم میان در خیابان و میخوان سرکوب بکنن باید بشه. و اتفاقا چقدر خوبه که این اطلاعات گسترده‌تر بشه که ایالات متحده و اسرائیل بتونن از بسیج، از پاسدار، هر جلاد و دشقیمی، از نوح خان گرفته تا آن کسی که و نکته آخر، میدونم ترک کردن پادگان ها سخته، ولی اون کسی که نظام وظیفه است، اون کسی که اینجا گیر کرده، اگر مرخصی داره به پادگان برنگرده. این که سعی کنید تخلیه بکنید پادگان ها رو و این قوای پادگان، چون بالاخره پادگان ها محل حمله خواهند بود از طرف قوای اطلاع، ولی از اون طرف هم تا جایی که میشه باید قوای اینها رو تحلیل داد. موقعی که شما سرباز نظام وظیفه هستید ممکنه در سرکوب دخالت نکنی، ولی بالاخره اونجا در پایگاه هستی، هزار کار دیگه پایگاه و پادگان داری انجام میدی و نیروهای سرکوب میتونن برن بیرون و سرکوب کنن. اگر آپشن گزینه‌شو دارید که تخلیه کنید و نرید و به قول معروف فرار کنید، این بهترین حالت است. ممنونم از شما. آرش آرامش عقدان و کارشناس امنیت ملی از واشنگتن با ما. رئیس جمهوری آمریکا ساعتی پیش گفت در حال حاضر جمهوری اسلامی نیروی دریایی، هوایی و پدافندش رو از دست داده و ایالات متحده اونها رو به شدت هدف قرار میده. دونالد ترامپ در عین حال گفته که کار آمریکا با جمهوری اسلامی هنوز تمام نشده. پیشتر رئیس جمهوری آمریکا به آکسیوس هم گفته بود این جنگ به زودی تمام میشه، چرا که به گفته او تقریبا چیزی برای هدف قرار دادن باقی نمونده. ترامپ دیشب گفت واشنگتن به سادگی جمهوری اسلامی رو رها نمیکنه. ما در حال انجام کاری هستیم که هیچ کس فکر نمی‌کرد ممکن باشه. ارتش ما بهترین و قدرتمندترین ارتش جهانه و اونها ضربات بسیار سختی وارد میکنن. این پاسخی به 47 سال ظلم و کشتاره. این روند ادامه داره تا ببینیم چی پیش میاد. اونا نیروی دریایی و هواییشون رو از دست دادن. هیچ سامانه پدافند هوایی ندارن، هیچ راداری ندارن، رهبرانشون هم از بین رفتن. ما میتونیم آسیب‌های بسیار بیشتری وارد کنیم. عمدن بعضی چیزا رو دست نخورده گذاشتیم، چیزایی که اگر هدف قرار بدیم که در واقع میتونیم حتی ظرف 1 ساعت اونها رو از بین ببریم. اونها عملاً هرگز دیگر قادر نخواهند بود اون کشور رو دوباره بسازن. در همین حال در اسرائیل رئیس ستاد ارتش در بازدید از یک پایگاه هوایی گفته اسرائیل هزاران نفر از نیروهای رژیم ایران و فرماندهان اون را از بین برده و این کشور به تعمیق ضربات به رژیم و توانایی‌های نظامیش ادامه میده. خبرنگارانمون رضا محدث از اورشلیم و سمیرا قرایی از کاخ سفید در واشنگتن به ما پیوستند. رضا، با تو شروع میکنم. از تازه ترین ها بگو در مورد اسرائیل، هم از آنچه که اونجا روی زمین داره اتفاق میفته، هم از آنچه که ارتش اسرائیل در ایران داره انجام میده. اجازه بده فرداد با تازه ترین خبرها شروع بکنیم. اینجا در اسرائیل بعد از 5 ساعت که خبری از آژیر خطر و هشدار نبود، دقایقی پیش آژیر خطر در اسرائیل به صدا در اومد برای حمله موشکی از سوی جمهوری اسلامی. همزمان هم شاهد شلیک راکت ها بودیم از طرف حزب الله لبنان. اونطور که رسانه های اسرائیلی گزارش دادن بیش از 100 راکت همزمان با اونطور که برآورد کردن رسانه‌های اسرائیلی همزمان بوده با عملیات موشکی جمهوری اسلامی به سمت اینجا شلیک شده بود. بیشتر راکت‌ها در سمت حیفا و بلندی‌های جولان بود در شمال اسرائیل. اونطور که دقایقی پیش با اشکان صفایی خبرنگارمون در حیفا صحبت می‌کردم، اینجور به اونها گفتند که باید فعلا نزدیک پناهگاه بمونن، اونجا باشن. هرچند که قبل از اون هم فرداد شایعاتی در شبکه‌های اجتماعی اینجا در
در اسرائیل مطرح شده بود که امشب موج سنگین حملات خواهد بود، هم از سمت جمهوری اسلامی و همزمان با اون حزب الله لبنان. اما سخنگوی ارتش اسرائیل اومد و این شایعات رو رد کرد، گفت هنوز همه چیز طبق پروتکل‌های قبلیه و چیز دیگری وجود نداره. آسمان ایران و آسمان اسرائیل رو به صورت کامل رصد میکنیم، اگر تغییری باشه به شما میگیم. اما این اتفاق افتاد، راکت‌های زیادی از سمت حزب الله شلیک شد. الان نگاه میکنم ببینم که شبکه 12 تلویزیون اسرائیل فرداد گزارش داده که اسرائیل برآورد میکنه که امشب حجم موشک و راکت از سوی جمهوری اسلامی و حزب الله لبنان بیش از حد معمول باشه. همونطور که بهتون گفتم 100 راکت پرتاب شد، اما تنها موشکی که به سمت اسرائیل شلیک شده بود از سمت جمهوری اسلامی در آسمان رهگیری شد. در همین حال در یک جلسه ای رو با کابینه‌اش بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل تشکیل داده و گفته که ما به پایان جنگ نزدیک نیستیم. این صحبت‌های بنیامین نتانیاهو که کانال 12 اسرائیل به نقل از او گفته و اضافه کرده هنوز اهداف بسیار زیادی برای حمله باقی مونده، اما سرعت عملیات بسیار خوبه. بنیامین نتانیاهو اضافه کرده اسرائیل بسیار جلوتر از برنامه‌ای که برای اون طراحی کرده بود. نتانیاهو همچنین گفته نمیتونه برآورد دقیقی از زمان و مدت ادامه جنگ داشته باشه اینجا در اسرائیل هم. اما برخلاف همین 1 ساعت گذشته چیزی که شاهد بودیم یک روز آرام بود، هرچند که از ساعت 12 بامداد روز چهارشنبه امروز که درش قرار داریم تا ساعتی پیش تنها 4 بار در نقاط مختلف اسرائیل آژیر خطر به صدا در اومده بود و اون چیزی که اینجا بررسی و برآورد شده اینه که 95% از موشک‌های جمهوری اسلامی که به سمت اسرائیل شلیک شده و دیشب هم با هم صحبت کردیم بیش از 50% اونها دارای کلاهک خوشه‌ای هستند رو اسرائیل ارتشش و پدافند هوایی این کشور کنترل کرده. اما در مورد اون حملاتی که به جمهوری اسلامی هم شده به پایگاه‌های بسیج به نقاط مختلف ایران، ارتش بیانیه داده و گفته موج حملات گسترده‌ای رو علیه نقاط مختلف، پایگاه‌های سپاه پاسداران، پایگاه‌های بسیج، جایی رو اشاره کرده که گروه‌های بسیجی و سپاهی آماده انجام عملیات بودن و در کمترین زمان ممکن اونها رو شلیک داده. گفته این موج تمام شده، اما همچنان می‌بینیم که گزارش‌هایی از داخل ایران منتشر میشه. تو هم در اول برنامه بهش اشاره کردی که حملات همچنان پهپادی هست. مراکز بسیج به صورت متمرکز، بسیج‌هایی که ایست‌های بازرسی، ایستگاه‌های بسیجی که در خیابان مستقر شدن رو ارتش اسرائیل به صورت نقطه‌ای داره هدف قرار میده. در تهران هم در طی روز می‌دیدیم که اون حملات گسترده اوایل روز خبری نبود و نقطه زنی گزارش شده بود در نقاط مختلف ایران، برخلاف بعد از ظهر که انفجارهایی در مرکز شهر همچنان گزارش شده بود. سمیر، اونجا در کاخ سفید رئیس جمهوری آمریکا دونالد ترامپ میگه جنگ به زودی به پایان میرسه، اما کارش با جمهوری اسلامی هنوز تموم نشده و باید تقاص 47 سال رو جمهوری اسلامی پس بده. فرداد آقای ترامپ صبح امروز یک تماس تلفنی با اکسیوس داشت. اونجا صحبت‌هایی کرد راجع به اینکه پایان جنگ نزدیکه، به این خاطر که در فهرست تارگت‌های ایالات متحده اون جاهایی که در خاک ایران اینها از قبل از ماه‌های پیش که برنامه‌ریزی می‌کردن، اون جاهایی که اینها مد نظر داشتن دیگه تمام شده. شاید اینجا و اونجا چند تا باقی مونده باشه و از این نظر داریم به پایان جنگ نزدیک میشیم. این رو در صحبت با اکسیوس گفت و ساعتی پیش هم ترک کرد کاخ سفید رو. پای هلیکوپتر با خبرنگاران بسیار مفصل راجع به ایران و جمهوری اسلامی و جنگ و اینها صحبت کرد، هرچند که صحبت‌های این چند روز اخیر بوده خیلی بار خبری اونطوری نداشت، مطلب تازه رو عنوان نکرد. الان در کنتاکی است آقای ترامپ، فکر می‌کنم دقایقی پیش در سینسیناتی هواپیماش نشست ایرفورس وان. انتظار داریم که باز هم صحبت‌های زیادی رو ما تا آخر امشب از سمت آقای ترامپ راجع به بحث جنگ داشته باشیم. اما پای هلیکوپتر گفتش که ما همین بعد از ظهر میتونیم جمهوری اسلامی رو ساقط بکنیم، همین 1 ساعت دیگه میتونیم جمهوری اسلامی رو ساقط بکنیم. اگر این کارو بکنیم اتفاقی میفته که اینها در این کشور که دیگه نمیتونن این کشور رو بسازن، به این معنا که حملات بسیار سنگین خواهد بود. گفت که اینها رهبرشون از دست دادن، نیروهای هوایی رو از دست دادن، نیروهای دریایی رو از دست دادن، پدافند هوایی ندارن،
بسیار ضعیف شدن. عملیات خشم حماسی رو آقای ترامپ هر بار که راجبش صحبت کرده عملیات بسیار موفقی معرفی کرده و معتقده که اون کارهایی که اینا میخواستن انجام بدن، میدونیم که بحث موشکی است، زرادخانه، کارخانه تولید موشک و لانچر، این سه تا عنصر رو در بر میگیره بحث موشکی. اینها رو تونستن بزنن. بحث هسته‌ای به همین ترتیب، هرچند که سرنوشت اورانیوم های مدفون هنوز روشن نیست. بحث دریایی و بحث گروه‌های نیابتی هم مطرح است. نیروهای دریایی این چند روز بسیار محل توجه بودند. در کنفرانس‌های خبری هم از سمت وزارت جنگ راجبش میشنیدیم، هم از سمت آقای ترامپ، هم از سمت خانم لویت سخنگوی کاخ سفید. منتها در 24 ساعت گذشته یک جنبه تازه‌ای پیدا کردن و اون بحث تنگه هرمز و مینگذاری هاست که روز گذشته نهادهای اطلاعاتی ایالات متحده نشونه‌هایی دیدن روی سطح زمین که جمهوری اسلامی داره قایق‌های کوچکش رو به راه میندازه، یه تعداد محدود مین داره با خودش میبره در تنگه هرمز، اونجا این مین‌ها رو به کار بیاندازه، اونها رو کار بگذاره که بتونه به تانکرها از اون طریق هم حملاتی رو انجام بده. آقای ترامپ تهدید کرد روز گذشته در تروث سوشال، تهدیدهای بسیار تند تیزی هم کرد. جایی نوشته بود که خشم و مرگ و آتش رو سر شما خواهد بارید اگر بخواین این کارا رو ادامه بدید. تهدیداتش خیلی تند بود در رابطه با تنگه هرمز که 20 برابر بدتر شما رو خواهم زد. حساس هستن به خاطر بحث نفت. ما البته روز گذشته 15% شاهد کاهش بهای نفت خام برنت بودیم. روی بازار حساسیتی وجود داره. آقای ترامپ روی بحث نفت حساسیتی وجود داره، هرچند که همیشه میگه که این موقته، بعد از این جنگ جایی خواهیم رفت که از قبل جای بهتری خواهد بود. بهای بنزین اینجا در ایالات متحده کاهش پیدا خواهد کرد، ولی روی تنگه هرمز همینجا رسانه‌ها دارن خیلی حساسیت نشون میدن روی بازار و همین که خود آقای ترامپ هم داره به تناوب راجبش صحبت میکنه. و الان بحث‌های دیگری هم که از این جنگ نامتقارن جمهوری اسلامی داره مطرح میشه. فاز سومی اگر داریم راجبش صحبت میکنیم به خاطر بحث پهپادها، به خاطر حملاتی که امروز به اون ایست بازرسی ها کردن، از این سمت هم اخباری ما داریم که جمهوری اسلامی مثلا ممکنه که به میادین نفتی در اقلیم خودمختار کردستان عراق حمله بکنه که اون میادین رو آمریکایی ها رفتن سرمایه گذاری کردن، یا اینجا در جنوب غرب آمریکا دارن هشدار میدن که ممکنه پهپاد بلند بکنه از آمریکای جنوبی جمهوری اسلامی، پهپادهای انتحاری. و الان این دست خبرها هم از این سمت داستان همزمان با اون سمت که پهپادها دارن ایست بازرسی ها رو میرن و این جنگ داره وارد وجوه نامتقارن دیگری میشه، هم اینجا از این اخبار داریم میشنویم. فرداد ممنونم از هر دو شما. رضا مهندس در اورشلیم و سمیرا قرایی از کاخ سفید. سمیرا اشاره کرد نگرانی هایی در ایالات متحده وجود داره در گزارشی که ABC نیوز منتشر کرده مبنی بر اینکه ممکنه جمهوری اسلامی تلاش بکنه در ساحل غربی آمریکا در کالیفرنیا از پهپاد برای هدف قرار دادن مناطق استفاده بکنه. هنوز در مورد جزئیاتش نمیدونیم که اگر چنین اتفاقی قرار بوده یا قرار هست صورت بگیره به چه شکلی است. حین صحبت‌های سمیرا تصاویر زنده دونالد ترامپ رو می‌دیدید که در کنتاکی هست و داشت صحبت می‌کرد. اجازه بدید بریم به همونجا و ببینیم رئیس جمهوری آمریکا در مورد ایران آیا چیزی خواهد گفت یا نه. یعنی یک عملیات کوتاه مدت هست، یک پرانتزی هست، ولی همزمان جنگ هم هست. طبعا برای اونها جنگ، اما برای ما آسون‌تر تمام شده. توجه کنید هزار موشک داشتن، خیلی از اونها رو قبل از اینکه حتی پرتاب کنن زدیم، خیلی از پرتاباشون رو، خیلی از پهپاداشون رو زدیم. بعد صحبت از مینگذاری کردن. ما تا اینجا تا این لحظه 28 کشتی مینگذارشون رو زدیم. همون سلاحایی که علیه قاچاقچیان مواد مخدر در آب استفاده کردیم اینجا هم استفاده کردیم. به عنوان مثال ما میزان زیادی از مواد مخدر از راه دریا راهی کشور ما میشد، الان 90 چند درصدش رو کاهش دادیم، به خشکی محدود شده. و حال خیلی خوشحالم که امروز اینجا هستم. این یک شرکت خیلی عالی هست و مدت هاست که با کار شما آشنایی دارم و خیلی عالی است کار شما. تبریک میگم بهتون. My colleagues, what about people that just work for you? No, right? They're colleagues. 25 years working together. That's why it's doing so well. Congratulations, great company. تبریک میگم به همتون. شرکت خیلی فوق العاده است. متشکرم.
میخوام شما رو به بعضی دیگر از پرسنل معرفی کنیم اگه بله. خب بخشی از صحبت رئیس جمهوری آمریکا دونالد ترامپ رو که در مورد ایران بود با ترجمه همزمان به طور زنده براتون پخش کردیم، اما تا دقایق دیگه در شورای امنیت سازمان ملل متحد جلسه ویژه‌ای برای بررسی جنگ در ایران شروع خواهد شد. ساعتی پیش هم در همین شورا در جلسه در ارتباط با تحولات خاورمیانه به حملات هوایی جمهوری اسلامی به کشورهای منطقه پرداخته شد و نماینده کویت در این ارتباط گفت جمهوری اسلامی در این حملات مناطق مسکونی رو هدف قرار داده و در این مدت بیش از 47 موشک بالستیک به تأسیسات غیر نظامی شلیک کرده. نماینده آمریکا هم در این نشست از نفوذ ایران در منطقه اون رو به سرطانی تشبیه کرد که کشورهای منطقه میخوان از اون رها بشن. از شما میپرسم کدوم کشوری به طور مشروع میتونه بگه که واقعا وضعش بهتره یا ثبات بیشتری داره به واسطه نفوذ ایران در طول این دهه‌های گذشته؟ یمن؟ نه. لبنان؟ نه. سوریه؟ به هیچ وجه. عراق؟ نه. همه اینها دارن تلاش میکنن که خودشون از شر این سرطانی که در طول دهه‌ها در منطقه پخش شده، این بیماری بی‌ثباتی آشوب، رها کنن. خوشبختانه ایالات متحده و این دولت داره اقدامات جسورانه انجام میده برای همین کار. خبرنگارمون مریم رحمتی هم از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک به ما پیوسته. مریم، صحبت‌های نماینده آمریکا رو شنیدیم، ولی نمایندگان کشورهای حاشیه خلیج فارس، بحرین، امارات متحده عربی، حتی قطر هم اظهارات بسیار تندی علیه جمهوری اسلامی داشتن که بی سابقه بوده به این شکل. خیلی عصبانی هستند فرداد، مخصوصا کشورهای حاشیه خلیج فارس و کشورهای منطقه و حتی کشورهای اروپایی که اینجا در مقر سازمان ملل چه عضو شورای امنیت هستند و چه اینجا دیپلمات هاشون رو ما میبینیم. کلا وضعیت مخصوصا با اونچه که داره در تنگه هرمز اتفاق میفته برای همه جامعه بیرون‌المللی، برای همه اعضای سازمان ملل قابل نگرانی هستش. از صبح ما شاهد چندین جلسه و چندین کنفرانس خبری بودیم در مورد ایران. نماینده های کشورهای خلیج فارس اینجا هر کدوم با خبرنگاران جداگانه حرف زدن در مورد اینکه چطور جمهوری اسلامی داره مراکز غیر نظامی را هدف قرار میده. مثلا نماینده عربستان سعودی اومد اینجا گفت که ما قبل از اینکه جنگ آغاز بشه با پزشکیان حرف زدیم و بهش گفته بودیم ما اجازه نخواهیم داد که از خاک ما برای حملات علیه شما استفاده بشه، ولی حالا جمهوری اسلامی داره علیه ما حملاتی رو انجام میده که داره مراکز غیر نظامی و غیر نظامیان رو هدف قرار میده. بحرین، کویت، اردن و همچنین امارات همشون حرفشون همین بود که اون چه که در تنگه هرمز داره اتفاق میفته قابل قبول نیست. اون چه که داره بر علیه غیر نظامیان و شهروندان ما اتفاق میفته قبول نیست. اون حملات موشکی و بالستیکی و همچنین موشک‌های بالستیک و پهپادهای جمهوری اسلامی داره حاکمیت ارضی و ملی ما رو نقض میکنه و ما حق پاسخ رو برای خودمون محفوظ میدونیم. اینا حرفایی بود که نماینده های کشورهای حاشیه خلیج فارس زدن و همچنین کشورهای آمریکا و کشورهای اروپایی هم با اونها همراه هستن. جلسه‌ای در مورد لبنان برگزار شد و حملات حزب الله لبنان که اسرائیل رو بعد از آغاز جنگ در ایران هدف قرار داده بود و حالا اسرائیل هم داره مواضع حزب الله لبنان رو میزنه که حرفای نماینده آمریکا رو که ما الان شنیدیم دقیقاً در همین مورد بود که زمان خلع سلاح حزب الله لبنان فرا رسیده و با حملاتی که داره ایالات متحده آمریکا علیه مواضع جمهوری اسلامی انجام میده الان وقت مناسب و خوبیه که حزب الله لبنان هم خلع سلاح بشه و بعداً حوثی‌های یمن و همچنین گروه‌های نیابتی دیگری که در منطقه هستن. همچنین نماینده بحرین سخنرانی کرد که از کشورهای حاشیه خلیج فارس تنها عضو شورای امنیت هست که الان در شورا حضور داره و او هم در مورد حملات جمهوری اسلامی خیلی ناراحت بود و بیانیه‌اش خیلی تند و تیز بود که بشنویم با هم بخشی از حرفاشو. در نتیجه حمله‌های غیرقابل توجیه ایران که کشور من پادشاهی بحرین رو و شماری از دیگر کشورهای برادر و عرب رو هدف گرفته، در نقض آشکار با اصول حسن همجواری و احترام به حق حاکمیت کشورها و
تضاد با منشور ملل متحد و قوانین بین الملل. پادشاهی بحرین از جمهوری اسلامی ایران خواستار اون هست که فوراً همه این حملات رو متوقف کنه و از استفاده از نیروهای شبه نظامی و نیابتی خودش در منطقه و فراتر از اون دست بکشه. فرداد، همین لحظه هم که ما داریم حرف میزنیم نمایندگان کشورها، دیپلمات‌ها دارن وارد سالن شورای امنیت میشن. به زودی جلسه شورای امنیت آغاز خواهد شد. درباره ایران مشخصا قرار هست حملات جمهوری اسلامی بر کشورهای حاشیه خلیج فارس مورد بحث قرار بگیره که مطمئنا صحنه‌ای خواهد بود در شورای امنیت که اکثریت کشورها این حملات رو با شدیدترین الفاظ محکوم خواهند کرد. حالا نکته مهم در مورد جلسه‌ای که الان داره تقریبا همین الان دیگه باید آغاز بشه این هستش که قرار هست یک قطعنامه‌ای به رأی گذاشته بشه. این قطعنامه از سوی کشورهای شورای همکاری خلیج فارس با حمایت اردن ارائه شده که در اون با شدیدترین لحن قرار هست که حملات جمهوری اسلامی محکوم بشه و همچنین در مورد اینکه چطور حملات جمهوری اسلامی قوانین بین الملل رو نقض میکنه و اینکه حاکمیت و تمامیت ارضی کشورها رو نقض میکنه. قرار هست که حمله به غیر نظامیان در مورد حرف زده بشه در این قطعنامه و همچنین مختل کردن تنگه هرمز از سوی جمهوری اسلامی قرار هست در موردش بحث بشه که مطمئنا اینها همه مواردی هستند که از سوی جامعه جهانی محکوم هستند و شورای امنیت سازمان ملل هم این رفتار جمهوری اسلامی رو مشخصا خلاف صلح و امنیت جهانی میدونه و به همین دلیل هست که کشورهای حاشیه خلیج فارس میخوان که شورای امنیت سازمان ملل وارد عمل بشه و هر چه زودتر باعث بشه که جمهوری اسلامی ایران این حملات خودش رو و این اقدامات خودش رو علیه کشورهای همسایه و کشورهای منطقه متوقف بکنه. فرداد. ممنونم از تو مریم رحمتی، خبرنگار ما از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک. ساعتی پیش ستاد فرماندهی مرکزی آمریکا سنتکام هشدار داد غیرنظامیان ایرانی فوراً از بنادر غیرنظامی در امتداد تنگه هرمز دوری کنند. به گفته سنتکام جمهوری اسلامی از این بنادر برای عملیات نظامی استفاده میکنه و این کار جان افراد بیگناه رو به خطر میندازه. در بیانیه سنتکام آمده طبق قوانین بین المللی بنادری که برای اهداف نظامی به کار گرفته بشن وضعیت حفاظت شده خودشون رو از دست میدن و به اهداف مشروع نظامی تبدیل میشن. هشدار سنتکام بعد از اونه که علیرضا تنگسیری فرمانده نیروی دریایی سپاه پاسداران هدف قرار گرفتن 2 کشتی در تنگه هرمز رو تایید کرد و گفت هر شناوری که میخواد از این آبراه عبور کنه باید از ایران اجازه بگیره. پیشتر سازمان دریانوردی تجاری بریتانیا هم از حمله به 3 کشتی تجاری در خلیج فارس و تنگه هرمز خبر داده بود. یکی از این کشتی‌ها در حدود 90 کیلومتری شمال غربی دبی با پرتابه ناشناس مورد اصابت قرار گرفت. در واکنش به این تهدیدها ستاد فرماندهی مرکزی ایالات متحده سنتکام با نشر ویدئویی از عملیات در تنگه هرمز اعلام کرده نیروهای آمریکایی 16 شناور مینگذار ایران رو در نزدیکی این تنگه منهدم کردند. پیشتر هم پیت هگست وزیر جنگ آمریکا تاکید کرد ارتش این کشور با دقت بالا این شناورها رو نابود میکنه و اجازه نخواهد داد تنگه هرمز به گروگان گرفته بشه. همکار مرزی حسینی از کنگره آمریکا به ما پیوسته. مرزی، وزیر جنگ آمریکا میگه که اجازه نخواهد داد تنگه هرمز به گروگان گرفته بشه، اما کم و بیش در این لحظه که داریم صحبت میکنیم به نظر میاد که اینطور هست. حتی جمهوری اسلامی به اهدافی در عمان حمله کرده، کشتی‌های تجاری رو الان تایید کرده سپاه پاسداران که مورد حمله قرار داده و بسیاری از شناورها از عبور از این تنگه اجتناب میکنن. دقیقاً میشه 24 ساعت از زمانی که آقای ترامپ به نظر میرسه تمرکزش رو در این جنگ بر کنترل قیمت نفت گذاشته، خیلی دیگه در خصوص در واقع اهداف سیاسی صحبت نمیکنه. توییت‌های، صحبت‌های، سخنرانی‌هاش به نظر میرسه همگی متمرکز بر این هست که بتونه قیمت نفت رو کنترل کنه. آقای ترامپ تهدید کرد، گفت اگر قرار باشه جمهوری اسلامی تنگه هرمز رو ببنده چیزی رو خواهند دید که تصورش رو هم نمی‌کردن. با این حال می‌بینیم صبح چهارشنبه گفته میشه حداقل 3 کشتی در تنگه هرمز مورد اصابت قرار گرفته. اگر
جلسه سه‌شنبه بعد از ظهر آقای ترامپ خبر داد شخصا که حداقل 16 شناور مینگذار جمهوری اسلامی رو منهدم کردن، اما CNN گزارش میده و میگه جمهوری اسلامی به سرعت و به شدت در حال مینگذاری در تنگه هرمز هست. گزارش‌های منتشر شده از اینکه در واقع چقدر مین داره جمهوری اسلامی یا ماین داره به قول آمریکایی‌ها. گفته میشه بین 5 تا 6 هزار ماین هایی هستن که در سه دست قابل انفجار هستن. اینها رو میتونن به کشتی‌ها متصل کنن یا میتونن رها کنن در اقیانوس که هر موقع یک کشتی از روی اینها رد شد این مین‌ها منفجر بشه. این قسمت سخت کار آقای ترامپ هست و چیزی که مطبوعات میگن فرقی نمی‌کنه. هر چقدر که آقای کریس رایت، آقای ترامپ، خانم کرولین لویت صحبت از این میکنه که قیمت نفت بلافاصله زود به حالت عادی برخواهد گشت، چنین اتفاقی رخ نخواهد داد. میگن هفته‌ها زمان خواهد برد، یعنی اگر این جنگ امروز تمام بشه هفته‌ها زمان خواهد برد که دولت آمریکا بتونه این مین‌هایی که کف اقیانوس ریخته رو جمع‌آوری بکنه و بتونه تنگه هرمز رو به نوعی امن بکنه. در نتیجه بنا به گزارش مطبوعات آمریکا هزینه این جنگ فراتر از چیزی است که ترامپ تصور میکنه و CNN میگه ترامپ دیگه اگه بخواد هم نمیتونه تاکو کنه یا عقب نشینی بکنه به خاطر اینکه کار از دستش خارج شده. ممنونم از تو. همکارم مرضیه حسینی در کنگره آمریکا از واشنگتن. با ادامه حملات هوایی آمریکا و اسرائیل به مراکز و تأسیسات جمهوری اسلامی، گزارش‌ها و تصاویر ارسالی نشون میده اسکله باهنر بندر عباس هدف قرار گرفته. ویدیوهای دیگری از بندر عباس نشون میده رادار نیروی هوایی این شهر کاملا تخریب شده. بخشی از تصاویر رو در این باره با هم ببینیم. امروز 20 اسفند چهارشنبه ساعت 8:25 حوالی اسکله باهونه رو زدن بکنن چه دودی بلند میشه. بندر عباس 20 اسفند. در همین حال دونالد ترامپ ساعتی پیش با اشاره به امنیت کشتیرانی در تنگه هرمز گفت شرکت‌های نفتی باید از آبراه استفاده کنند، چون به گفته او آمریکا تقریباً همه ناوهای مینگذار جمهوری اسلامی را از بین برده. فکر می‌کنم شرکت‌های نفتی باید از تنگه هرمز استفاده کنند. به نظر من باید از این فرصت استفاده کنند. ما تقریباً همه ناوهای مینگذار اونها رو از بین بردیم. اون هم در یک شب. تعدادشون به حدود 60 قایق و ناو رسیده. راستش نمیدونستم اونها چنین نیروی دریایی بزرگی دارن. میشه گفت نیروی بزرگی بود اما ناکارآمد. تقریبا همه کشتی‌هاشون، یعنی تقریبا کل نیروی دریاییشون حالا در کف دریا قرار داره. فرزین ندیمی، پژوهشگر ارشد امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن هست، همین شهر به ما پیوسته. آقای ندیمی، شنیدیم رئیس جمهوری آمریکا میگه که کشتی‌ها باید از تنگه هرمز استفاده کنند. پیشتر هم ایالات متحده گفته بود که حاضر کشتی‌های تجاری رو در این مسیر اسکورت بکنه و حتی بیمه اونها رو هم توسط نهادهای آمریکایی تامین بکنه. ولی همین الان که داریم صحبت می‌کنیم می‌بینیم از بندر عباس تا خصب در عمان، یکی از متشنج‌ترین آبراهای جهان، الان همین تنگه هرمزه. بله، یه فیلمی منتشر کردن از نزدیکان رژیم که کشتی ها رو نشون میده در تنگه هرمز متوقف هستن و دستور داده شده از طرف سپاه پاسداران بهشون که موتوراشون رو خاموش کنن و تا زمانی که اجازه ندادن موتوراشون روشن کنن با درون بهشون حمله میکنن. به نظر میرسه که به نوعی یک جو گروگانگیری به وجود اومده و جو وحشتی به وجود اومده در تنگه هرمز که باعث میشه کشتی ها از نزدیک شدن به تنگه هرمز خودداری بکنن و عملا تنگه هرمز بسته شده بدون اینکه به صورت سخت افزاری یا مین‌ریزی اونجا صورت بگیره یا که حضوری از طرف نیروی دریایی سپاه
اونجا وجود داشته باشه. همین موضوع خب باعث میشه که اون بیمه‌های ریسک جنگی قیمتش خیلی بالا بره و کشتی‌ها دیگه حاضر نشن که ریسک عبور از سنگ هرمز رو بپذیرن. البته هنوز کشتی‌هایی که مربوط به ایران هستن از سنگ هرمز طبیعتاً عبور میکنن و به نوعی بعضی کشتی‌هایی هم که البته کشتی‌هایی که چینی بودن تا حالا با آزادی عبور میکردن، ولی در مقدار اختلالاتی در حتی عبور کشتی‌هایی که به نوعی ارتباط با چین داشتن یا خدمه چینی هم داشتن، من دیدم که دیگه در تنگه هرمز عبور نمی‌کنن و در خلیج فارس متوقف شدن یا خارج از تنگه هرمز متوقف شدن. بنابراین میشه گفت که عملاً تنگه هرمز بسته شده و نیروی دریایی آمریکا اقدامی برای اسکورت کشتی انجام نداده. خب طبیعی هم هست که در شرایط به هیچ وجه برای این کار ایمن نیست و این کار در این شرایط انجام نخواهد گرفت و اگر واقعا این تصمیم گرفته بشه، حالا به دلایلی مثل مین‌ریزی در دریا، آقای ترامپ اشاره کرده به اینکه چندین مین رو در دریا از بین بردن، اگر مین‌های کانتکتی باشه، مین‌های تماسی باشه که به وسیله نیروی دریایی آمریکا منهدم شده باشه، طبیعتا نشون دهنده که به نوعی در قسمت‌هایی از آبراهای خلیج فارس یا تنگه هرمز عملیات مین‌ریزی شروع شده، یا اینکه اجسامی هستند که شباهت به مین دارن ولی مین نیستن و اینا رو صرفا برای عملیات روانی در آبراها رها میکنن. این کار در گذشته اتفاق افتاده، سابقه داشته و ممکنه این کار رو هم انجام بدن. هنوز در این زمینه اطلاعات دقیقی نمیشه بود، ولی تا حالا که با درون و با پرتابه‌های نامشخص دیگه‌ای به کشتی‌ها حمله کردن و تعدادی از اونها رو آسیب رسوندن، آسیب برخی جدی بوده، به قسمت اکومودیشن یا قسمت اون سکونتگاه و خدمه کشتی‌ها آسیب وارد شده و اگر آمریکا تصمیم بگیره که شرایط رو عوض بکنه، طبیعتا باید یک تغییر خیلی مشخص در ماهیت عملیات خودش در منطقه به وجود بیاد و یک شیفتی به اصطلاح از اون عملیاتی که متمرکز بر عملیات داخل ایران بوده به وجود بیاد و تمرکزی صورت بگیره روی اهداف ساحلی، استحکامات ساحلی و استحکامات سپاه پاسداران در جزایر و همینطور حالا حملات به بندرها که شروع شده و من فکر میکنم در طی روزهای آینده ما شاهد عملیات و بمباران‌های خیلی سنگینی در منطقه جنوب باشیم، به ویژه میتونه جزایر رو هم شامل بشه. آقای ندیمی، آمریکایی‌ها به کرات میگن که توان نظامی ایران تقریبا نابود شده. روشن هم هست رو زمین خب تعداد موشک پرانی‌ها پهپادهاشون کمتر شده ولی به صفر نرسیده. هنوز حملات موثری جمهوری اسلامی داره انجام میده. وقتی ایالات متحده از پایگاه‌های خودش در منطقه یا فرودگاه‌های بین‌المللی در منطقه یا حتی سفارتخانه و کنسولگری‌هاش نمیتونه دفاع 100% بکنه، در یک جایی مثل آب‌های تنگه هرمز چقدر میشه واقعا روی حرف آمریکایی‌ها شرکت‌های تجاری حساب باز بکنند و با خیال راحت ازش عبور کنند؟ نه، هیچ در شرایط فعلی شانسی وجود نداره. حالا چه مینگذاری بشه چه مینگذاری نشه، باز کردن تنگه هرمز مستلزم این هستش که یک عملیات بسیار جدی چند لایه با استفاده از توان هوایی و توان دریایی مشترک و بمباران‌های سنگین امکانات نیروی دریایی سپاه به طور مشخص در منطقه صورت بگیره که یک پوششی به وجود بیاره تا بشه اسکورت کشتی‌ها رو به صورت موردی در یک پنجره‌های زمانی مشخص انجام داد با یک پوشش نظامی و عملیاتی خیلی سنگین. ولی باز کردن تنگه هرمز و آزاد کردن عبور مرور کشتی اونطوری که به صورت پایدار و دراز مدت اونطوری که رئیس جمهور آمریکا قولش داده شامل یک عملیات چندین هفته یا چندین ماهه خواهد بود و این مستلزم این هستش که اگر آلبس مین‌ریزی هم که صورت بگیره که دیگه شرایط سخت‌تر خواهد بود، مستلزم قطع شدن عملیات نظامی و بعد باز کردن و پاکسازی آب‌های منطقه خواهد بود. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، پژوهشگر ارشد امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همین شهر با ما. همونطور که کمی پیشتر بهتون گفته بودم، امروز در جلسه ویژه شورای امنیت سازمان ملل برای بررسی اوضاع خاورمیانه نمایندگان بحرین، کویت و امارات متحده عربی در اظهاراتی شدیداللحن علیه اقدامات جمهوری اسلامی در خاک کشورهاشون صحبت کردن. الان مایک والتز نماینده آمریکا رو دارید می‌بینید که در این جلسه داره صحبت می‌کنه. اجازه بدید برنامه رو با همین تصاویر زنده
از جلسه ویژه شورای امنیت سازمان ملل متحد در نیویورک به پایان ببریم.